فقط چند ثانیه تصور کنید دکتر روبروتون نشسته و میگه دیگه کاری از دست ما بر نمیاد. حالا اگر خودتون جای اون بیمار باشید به چی امید دارید؟ به دارو، به پزشک، به یک معجزه؟ اما داستان امروز در مورد جوونیه که تقریبا همه راههای درمان رو پشت سر گذاشته بود و در شرایطی که پزشکا از درمانش ناامید شده بودن اتفاقی براش افتاد که حتی خودش هم باور نمیکرد. اتفاقی که با یه تماس تلفنی شروع شد و چند ساعت بعد با یک لیوان آب ادامه پیدا کرد. اما عجیب ترین قسمت ماجرا هنوز مونده، چون فردای اون روز وقتی پزشک دوباره بدنش رو بررسی کرد چیزی دید که همه رو شوکه کرد. پس بذارید از اول ماجرا رو براتون تعریف کنم. کریم فقط 30 سالش بود، اما 13 سال از عمرش رو با بیماری گذرانده بود. سالها قبل به خاطر بیماری کلیه مجبور شده بود دیالیز بشه. درد کشیده بود، سختی کشیده بود، تا اینکه بالاخره پیوند کلیه انجام شد. طبیعتاً باید فکر میکرد دیگه سخت‌ترین قسمت زندگیشو پشت سر گذاشته، اما انگار قرار نبود این داستان اینقدر راحت تموم بشه. مدتی بعد درد تازه‌ای شروع شد، این بار در دستگاه گوارشش. اولش یه زخم بود، اما زخم روز به روز بزرگتر شد، درد بیشتر شد، حال کریم بدتر شد، تا اینکه پزشکا بعد از بررسی‌ها خبری بهش دادن که زندگی خودش و خانواده‌اش رو زیر رو کرد. زخم تبدیل به تومور بدخیم شده بود و شرایط طوری بود که پزشکا امید زیادی به درمانش نداشتن. کریم از مطب بیرون اومد و سوار ماشین شد. دستاش رو فرمون گذاشت اما دیگه حتی نمیتونست درست فکر کنه. سرش رو دستش گذاشت، چند دقیقه همونطور موند. بعد ماشین رو روشن کرد، راه افتاد بی هدف. خیابونایی که بعد از دیگری پشت سرش جا میموندن، تا اینکه خودش رو در جاده‌ای دید که به روستای زادگاهش میرسید. نمیدونست چرا به اونجا میره، فقط میخواست بره جایی که شاید کمی آروم بشه. بالا سر روستا ابرهای تیره جمع شده بودن. ماشین جلوی خونه پدری ایستاد. کریم پیاده شد و چند قدم به سمت در رفت، اما انگار پاهاش سنگین شده بود. لحظه‌ای به در تکیه داد، کوبه در رو چند بار زد، گفت یا الله. وارد شد. مادرش تو حیاط نشسته بود. تا چشمش به کریم افتاد بلند شد. همین که نگاه مادر به صورت پسرش افتاد فهمید چیزی درست نیست، اما چیزی نپرسید. هندوانه رو برداشت و شروع کرد به قاچ کردن. بعد خیلی معمولی گفت کریم دکتر رفتی؟ کریم هم گفت آره. مادر مکث کرد، گفت خب. کریم چیزی نگفت. مادر دوباره پرسید چی شده؟ کریم سرش پایین انداخت. بعد گفت مادر باید به خدا توکل کنیم. همین جمله کافی بود. مادر فهمید اتفاق بدی افتاده. گفت یعنی چی؟ حرف بزن، نصف عمرم کردی. کریم چند لحظه سکوت کرد. بعد با بغض گفت مادر دعا کنید، میگن دعای مادر مستجابه. چشمای مادر پر اشک شد. گفت درست بهم بگو چی شده؟ کریم بالاخره حقیقت رو گفت. زخم اثناعشری تبدیل شده به غده بدخیم. دکتر میگه حتی شیمی درمانی هم نمیتونه کاری بکنه. مادر چیزی نگفت، فقط خیره شد. اشکای رو صورتش میومد. اون لحظه شاید هیچ کس نمیدونست، اما دعای همین مادر قرار بود بخش مهم از این داستان بشه. شب شد. مادر وضو گرفت و سجاده رو برداشت و رفت روی پشت بوم. هوا سرد بود، آسمون ابری بود، بارون شروع شده بود. صدای رعد برق توی روستا می‌پیچید، اما مادر از جاش تکون نمیخورد. نمازش رو خوند. بعد رو به آسمون کرد و به امام حسین علیه السلام سلام داد. به امام زمان عجل الله تعالی فرجه سلام داد و با تمام دلش گفت یا علی ابن موسی رضا. چادرش رو صورتش کشید و شروع کرد به گریه. گفت خدایا من راضیم به رضای تو، ولی ازت میخوام کریم رو درمان کنی. به جوونیش رحم کن، به زن بچه‌اش رحم کن. بچه‌هاش کوچیکن، به پدرشون احتیاج دارن. خدایا تو خودت ما رو آفریدی، خودت هم میتونی این درد رو درمان کنی. من طاقت درد بچه‌هامو ندارم. خدایا منو با بچه‌هام امتحان نکن. بارون رو صورتش میریخت، ولی مادر همچنان دعا میکرد. از اون طرف خود کریم هم آروم و قرار نداشت. یک فکر مدام تو سرش میچرخید، کاش میشد برم مشهد. دلش برای امام رضا تنگ شده بود و برای حرم، برای سقاخونه و برای نقارخونه، حتی برای کبوترای حرم. اما بدنش دیگه توان سابق رو نداشت. با زحمت دستش رو به کابینت گرفت، خواست بلند بشه، چند قدم برداشت، اما ناگهان روی زمین افتاد. چند لحظه هم اونجا موند.
اشکاشو پاک کرد و کشان خودشو به جلو برد. بطری آب برداشت برای وضو، آب به صورتش زد. بعد به سمت تلفن رفت. تصمیم گرفت کاری رو انجام بده که شاید از نظر خیلی ساده بود، اما برای کریم همون لحظه مهمترین کار دنیا بود. با حرم امام رضا علیه السلام تماس گرفت، رو به قبله نشست و دستش رو سینه گذاشت و گفت سلام، من ملکیم، بیمارم، میخوام با آقا درد دل کنم. از اون طرف تلفن گفتن آقای ملکی چند دقیقه صدای نقاره خونه پخش میشه، میتونید تو این مدت با آقا راز دل کنید. کریم چشماشو بست و شروع کرد به حرف زدن. آقا جون، من یه جوون 30 سالم از عراق، 13 ساله که پیوند کلی دارم. بعد از اون همه دیالیز و درد بالاخره پیوند انجام شد. هنوز از اون درد خلاص نشده بودم که یک درد دیگه از سراغم. یه زخم توی دستگاه گوارشم. روز به روز بزرگتر شد تا اینکه گفتن تبدیل شده به تومور بدخیم. دکترها جوابم کردن آقا جون، من امیدم به شماست، گره از کارم باز کنید. دلم برای حرم تنگ شده، برای سقا خونه، برای نقاره خونه، حتی برای کبوترهای حرمتون. صدای نقاره خانه پخش میشد و کریم گریه میکرد. همه حرفایی که شاید نمیتونست به هیچ کس بگه برای امام رضا علیه السلام گفت. تماس که تمام شد گوشی رو گذاشت، اما هنوز چند دقیقه بیشتر نگذاشته بود که صدای زنگ در بلند شد. کریم گفت کیه؟ صدای یک پسر بچه از پشت در اومد. آقا کریم، بیاین پایین، باهات کار دارم. کریم گفت کسی خونه نیست، منم نمیتونم از پلا بیام پایین. اما پسر بچه گفت آقا کریم حتما باید خودتون بیاین. کریم با زحمت از پلا پایین رفت، در رو باز کرد. یک پسر بچه جلو در ایستاده بود و چیزی تو دستش بود، یک لیوان آب. پسر بچه لیوان رو جلو آورد و گفت آقا کریم، مادرم از مشهد اومده، از سقاخونه آب آورده، گفت اینو به دست شما برسونم. کریم ماتش برد، به لیوان نگاه کرد، بعد به پسر بچه گفت مادرت کیه؟ پسر چیزی نگفت، لیوان رو داد و رفت. کریم چند لحظه همونجا ایستاد، حتی نمیتونست بفهمه این بچه رو قبلا دیده، اصلا نمیشناختش. اما یه چیز براش عجیب بود، چند دقیقه قبل با امام رضا علیه السلام در دل کرده بود و از دلتنگی سقاخونه گفته بود و حالا آب سقاخونه جلو در خونش بود. همسرش که کریم رو جلوی در دید با تعجب گفت اینجا چیکار میکنی؟ کریم هم ماجرا تعریف کرد. همسرش به لیوان نگاه کرد، گفت این آب رو به نیت شفا بخور، انشالله نشونه خوبیه. کریم لیوان رو برداشت و گفت بسم الله و آب رو نوشید. اما هنوز کسی نمیدونست این لیوان آب قرار چه اتفاقی رو رقم بزنه. فردای اون روز کریم برای شیمی درمانی به بیمارستان رفت، اما یه درخواست از پزشک داشت. گفت دکتر، میخوام دوباره اندوسکوپی انجام بدم. دکتر قبول نکرد، گفت آقای ملکی وضعیت بدنتون خوب نیست، تمام دستگاه گوارشتون زخمه، ممکنه اصلا تحملش رو نداشته باشید. اما کریم کوتاه نیامد، اصرار کرد، خواهش کرد. بالاخره پزشک گفت باشه، ولی با مسئولیت خودتون. اندوسکوپی شروع شد، لوله وارد شد، پایین رفت، پایین تر. دکتر به صفحه نمایش نگاه میکرد. چند ثانیه گذشت، اما ناگهان دکتر ساکت شد. کریم نمیدونست چه اتفاقی افتاده. پزشک چند لحظه دیگه به تصویر نگاه کرد، بعد پزشکای دیگر رو صدای زد. یکی اومد، یکی دیگه هم اومد. همه به صفحه نگاه میکردن، هیچ کس حرف نمیزد. کریم نگران شد، با خودش گفت چی شده؟ تا اینکه بالاخره پزشکا شروع کردن به بررسی دوباره و نتیجه با چیزی که انتظار داشتن فرق داشت. اثری از زخم دیده نمیشد. دوباره بررسی کردن، بازم همون نتیجه. زخمی که قرار بود وجود داشته باشه دیده نمیشد. توموری که کریم رو ماها ترسونده بود دیگه در تصویر دیده نمیشد. پزشکا با تعجب به کریم نگاه میکردن و کریم با چشمهای پر اشک ماجرای تماس با حرم رو تعریف کرد. از درد دلش با امام رضا علیه السلام گفت، از پسر بچه گفت، از لیوان آب سقاخانه گفت و خودش هم نمیدونست باید گریه کنه یا از خوشحالی بخنده. فقط میلرزید. گاهی آدم وقتی همه راه ها رو رفته، وقتی پزشکا میگن امیدی نیست، وقتی خودش هم دیگه نمیدونه باید به کجا پناه ببره، فقط یک راه براش میمونه، پناه بردن به خدا و توسل به اهل بیت علیهم السلام. کریم هم نمیتونست به مشهد بره، اما انگار در اون لحظه ای که دلش شکست و با امام رضا علیه السلام حرف زد، مشهد به سمت کریم اومد با یک لیوان آبی که از سقاخونه امام رضا علیه السلام آورده شده بود.
و شاید به همین خاطره که این شعر اینقدر به دل میشینه. حالا که نیامده ام دست را بفرست، من نیستم آنجا کرمت را بفرست. گفتم که مریضم و شفا میخواهم، جرعه‌ای ز آب حرمت بفرست. اگر دلتون برای امام رضا علیه السلام تنگ شده، اگر حاجتی دارید، اگر بیماری در خانواده‌تون هست و دلتون شکسته، همین پایین فقط بنویسید یا امام رضا علیه السلام. شاید کسی این کامنت رو ببینه و برای شما دعا کنه. و اگر خودتون هم یک روز از امام رضا علیه السلام حاجت گرفتید، داستانتون رو بنویسید. شاید داستان شما روزی امید یک نفر دیگه بشه. یا علی ابن موسی رضا علیه السلام. لایک، سابسکرایب یادتون نره، واسه دوستانتون بفرستین. امیدوارم که لذت برده باشین و استفاده کرده باشین.